سلام. با جلسه سوم آموزش افزونه گراویتی فرم در خدمت شما هستم. اگر جلسه قبلی رو دنبال کرده باشین میدونید که امروز قراره راجع به فیلدهای قیمت گذاری صحبت بکنیم. فیلدهای قیمت گذاری زمانی استفاده میشه که شما بخواید یه فرم پرداخت بسازید. حالا البته این تعریف خیلی کلیشه. اگه بخوایم یه مقدار خاص‌تر توضیح بدیم، زمانی که شما فکر کنید که یه خدماتی دارید توی سایتتون، لازمه که یه مبلغی از کاربر بگیرید، زمانی که ممکنه که یه لینک دانلود داشته باشید، یه فایل دانلودی داشته باشید، بخواید لینک دانلود رو در اختیار کاربر قرار بدید و قبلش نیازه یه مبلغی دریافت بکنید. فرض بکنید یه سایت خیریه دارید، لازمه یه مبلغی از کاربر دریافت بکنید. به هر دلیلی اگر بخواید مبلغی از کاربر دریافت بکنید، یا حتی اگه بخواید فروشگاه بسازید، که فروشگاهی که حالا شاید شکل شمایی و کارکردش با ووکامرس متفاوت باشه، با فروشگاه ساز ووکامرس، اما میخوام بگم که شما حتی میتونید یه فروشگاه رو با افزونه گراویتی فرم و با فیلتر قیمت گذاری ایجاد بکنید و فروشگاه بسازید. خب من طبق معمول برای اینکه تایم رو مدیریت کنم یه فرم از قبل ساختم، یه سری فیلترها رو فراخوانی کردم. فرض کنید این یه فرم پرداخت خیلی ساده است. خب من میخوام نام کاربری رو از نام خانوادگی رو از کاربر دریافت کنم، میخوام ایمیلش رو بگیرم، حالا ضروری بودن ضروری نبودنش رو از اینجا تعیین میکنم، مثلا فراهم کردن تکرار ایمیل خدمت شما هست که این البته مال زمانیه که شما بخواید ثبت نام انجام بدید توی سایتت. فیلد تلفن، این که برفرض مثلا بین المللی باشه، محلی باشه، ضروری، بدون تکرار، وبسایت. و حالا میایم اینجا میرسیم به محصول. من 2 تا محصول رو اومدم توی این فرم فراخوانی کردم برای اینکه بتونیم یه مقدار راجبش صحبت بکنیم. خب محصول اول رو اومدم گذاشتم روی محصول تکی، قیمتش رو گذاشتم $10، اما فیلد مقدار رو غیر فعال کردم. یه محصول دویی ساختم. حالا بذارید مثلا این محصول اسمشو میذارم مثلا گوشی گوشی سامسونگ مثلا. خب خدمت شما عرض شود که من یه ذخیره فرم بزنم. بذارید یه کاری بکنیم. اینجا من بیام یه فیلد مجموع رو هم فراخوانی کنم. خب یه پریویو بگیریم. خب حالا مثلا کاربر نام خانوادگی رو وارد میکنه، موبایلش رو وارد میکنه، حالا تلفن، وبسایت. خب اینجا ما یه گوشی سامسونگ داشتیم تو محصولاتمون، $10 بوده. محصول شماره 2 قیمتش بوده $12 که اگه یه دونه باشه جمعش میشه $22. اگر 2 تا باشه $34. اگر ما پیش‌فرض رو بذاریم روی صفر $10. یعنی اینجا یه محصول ایجاد کردیم که تعدادش رو در اختیار کاربر گذاشتیم که انتخاب بکنه، اما یه محصولی هم ایجاد کردیم که تعدادش دست کاربر نیست، یعنی یه دونه بیشتر نمیتونه خریداری کنه. حالا بیایم یه مقدار داستان رو تغییر بدیم. بیایم من اینجا میام یه فیلد تعداد اینجا اضافه میکنم. میگم که این تعداد برای محصول گوشی سامسونگ باشه، مثلا عددی. حالا عددش هم مثلا اینجا میذارم روی همین حالت، یا حداقل حد اکثری میتونم اینجا ایجاد بکنم. خب الان اگه یه پریویو بگیریم ببینیم چه اتفاقی میفته. خب اینجا ما محصول یکمون $10 که اگر یه دونه انتخاب بکنیم میشه 10، 2 تا میشه 20، یه دونه هم از محصول 2
جمعش میشه 32 دلار. خب این یعنی چی؟ یعنی ما میتونیم فیلد تعداد و مقدار رو جدا از محصول میتونیم فراخوانی بکنیم. مثلا فکر کنید 4 تا محصول دارید، میتونید تعداد رو برای یکیشون در واقع یعنی قابل تنظیمه که این فیلد تعداد برای کدوم محصول باشه. اگه بخواید جدا از محصول فراخوانی کنید، اگر هم نه که اینجا میتونید این تیک رو بردارید، همینجا تعداد محصول قابل تنظیم. بیایم باز یه ذره کار رو ببریم جلوتر. میایم اینجا یه گزینه میذاریم، فرض رو بر این بگید من میام میذارم اینجا، اینو بردارم. خب اینجا مثلا میام توی گزینه ها میگم که مثلا لیست رو میذارم چک باکس، مثلا میگم شارژر، مثلا $2. میگم چه بدونم مثلا محافظ، $1. مثلا کیف قاب، نه مثلا $1. خب یه ذخیره فرم میزنم ببینیم چه اتفاقی میفته. اینجا گوشی سامسونگ $10. اگر من شارژرم بخوام میشه $12، محافظم بخوام اضافه میشه $13. حالا مثلا اگر حالا اون محصول چه بدونم مثلا $12 هم حالا هر چی که هستش اگه انتخاب کنم مجموعش اینجا محاسب بشه. یه موقع هستش که مثلا شما میخوای یه گوشی سامسونگ داری، من اصلا اینو حذفش کنم. فرض کن که شما یه گوشی سامسونگ داری، میخوای اینو بیای در واقع مثلا چه بدونم مثلا 32 رم 32 حالا اگه بخوام مثلا چیزی اضافه رم 256 الاخر، حالا مثلا $2 مثلا همینجوری یه چند تا قیمت گذاشتم ببینیم چه اتفاقی میفته. خب اینجا گوشی سامسونگ $10 اگه رم 32 شو بخوایم به عنوان مثال، حالا مثلا پیش‌فرض من میتونستم بذارم رم 32 مثلا پای قیمت پای $10 بوده. البته این کار قشنگی نیست، من فقط یه جنبه آموزشی دارم. مثلا فکر کنید گوشی سامسونگی داریم که با رم 32 میشه $12، پیش‌فرض هم میذاشیم رم 32، ولی اگر رم 64 رو انتخاب بکنه میشه $18، مثلا رم 128 میشه $28. حتی قاعدش اینه که مثلا گوشی سامسونگ با رم 32 مثلا قیمتش کامل مشخص بشه، که اونا هم حالا راه‌های مختلف داره که ما جلوتر همه اینها رو توضیح بدیم. حالا منظورم اینه که شما توی این بخش فیلد انتخاب ها میتونید کارهای مختلف انجام بدید، میتونید در واقع برای هر محصول گزینه‌های مختلف رو فراهم کنید. حالا اینجا مثلا ما یه گزینه حمل و نقل هم داریم. مثلا شما میتونید به عنوان مثال بیای بگی آقا متد تکلیف مثلا لیست باز شو، مثلا شما یه از حمل و نقل چند نوعه، مثلا تیپ آکس چه بدونم ارسال فوری، ارسال سفارشی، این واسش که نه یه دونه بیشتر حمل و نقل نداری، مثلا یه دونه هزینه حمل و نقل اینجا مثلا دارید مثلا چه بدونم $1. اینا میای تعریف میکنی و اینجا باز نگاه میکنیم میبینیم توی بخش مجموع هزینه حمل و نقل هم اضافه میشه.
که البته این قسمت خدمت شما عرض شود که با ادانه‌های مختلف امکانات مختلف بهش اضافه خواهد شد که اینا رو هر کدومش رو توی در واقع ویدیوی خودش به موقعش توضیح بدیم. خب اینجا ما اومدیم در واقع از جلسه اول تا الان اومدیم فیلدهای استاندارد، فیلدهای پیشرفته، ارسال نوشته و قیمت گذاری رو گفتیم.